سوال است که ساین 75 درجه رو پیدا کنیم. فینال من اشتباه میکنم ساین 75 درجه ساین 45 درجه جمع ساین یعنی جمع 30 درجه. ما بیشتر تاکید کردیم که دو زاویه را میگیریم که مجموعش باید 75 شود و او دو زاویه مشهور باشه که ساین کوساین شه بفهم. گوش کن. بنابراین ساین کوساین 45 را میفهمیم و ساین کوساین 30 درجه را. این انکشاف که بدیم میشه ساین 45 درجه کوساین 30 درجه جمع کوساین 45 درجه ساین 30 درجه. من ساین 45 درجه نشتا میکنم جذبی بر دو. کوساین 30 درجه جذبی بر دو. کوساین 45 درجه جذبی بر دو و ساین 30 درجه یک بر. اینجا مخرجا را ضرب کنیم 2 و 4 میشه درجه یکسان هم جذب 6 بر 4. اینجا هم یک ضرب جذب 2 میشه 2 و 4 میشه. از مخرجای مساوی میشه جذب 6 مثبت جذب 2 بر 4. میرسیم در سوال دومش. سوال دوم است که کوساین 75 درجه. ما به اساس نشته میکنیم که کوساین 75 درجه کوساین 45 درجه جمع 30 درجه. گوش کن. متوجه دست باش. اینا رو انکشاف میدیم چون کوساین است کوساین 45 درجه ضرب کوساین 30 درجه. در انکشاف کوساین مثبتش منفی ساین 45 درجه ضرب ساین 30 درجه. این میشه جذب 2 بر 2 ضرب جذب 2 بر 2 ضرب 1. این میشه جذب 6 بر 4 اینجا 2 بر 4. صحیح شد مکان مشترک 4 می. جواب سوال ما جذب 6 منفی جذب 2 بر 4 مشترک. تانجانت 15 درجه مساوی به نشته میکنیم که تانجانت 45 درجه منفی 30 درجه. این میشه A و ای هم B. فرمول دیگه است که تانجانت A 45 درجه منفی تانجانت 30 درجه. تانجانت 45 درجه تانجانت 30 درجه. گوش کنید شما. اینجا تانجانت 45 درجه 1 میشه. و اینجا تانجانت 45 درجه 1 میشه. صورت نشته میکنم که 1 منفی 1 بر جذر 3. این 1 میشه. 1 ضرب از خودش نمیشه. خودش میشه. بنابراین 1 مثبت 1 بر جذر 3. صورت غیر واجب کنیم. جذر 3 منفی 1 بر جذر 3. این نشته غیر واجب کنیم جذر 3 مثبت 1 بر جذر 3. جذر 3 با جذر 3 جذر 3 منفی 1 تقسیم مثبت 1. گوش کن. این اگر ناطق سازی کنی با جواب مشخص میشه با شما بکنید. اما در کنکور یکی از سوالا آمده این جواب نیست. این جواب که نیست در فرم باز ای تو حلش کردم. تانجانت 15 درجه چی مانو؟ ساین 15 درجه تقسیم کوساین 15 درجه. خب متوجه باشید اینجا تفاوت رو بفهمید. حالا شما دقت داشته باشید ساین 15 درجه را که شما حل کنید جذر 6 منفی جذر 2 بر 4. این دیگهش میشه جذر 6 مثبت جذر 2 بر 4. اینا شما این 4 با 4 خلاص کنید. چند شد؟ جذر 6 منفی جذر 2 بر جذر 6 مثبت در فرمی جواب بوده. حالا سوالی است که جواب با این جواب یکسان نیست. است. فقط ظاهرش فرق داره. اینا شما معادل سازی کنید. گوش کن. معادل سازی چی مانم؟ در اینجا جذر 2 رو چی بگی؟ مشترک بگی. چی میمانم؟ جذر 3 منفی 1. اینجا هم جذر 2 مشترک جذر 3 مثبت 1. جذر 2 با جذر 2 جواب سوال ما جذر 3 منفی 1 تقسیم جذر 3 مثبت 1. دیدیم که در دو طریق جوابات با هم مساوی است. مشترک. یک طریقش هم که یاد بگیری که فرق داره.
این حالا روز قبلی من فرمولا رو تشریح کردم به این شکل به شما گفتم حالا ای آمده 10 درجه ساین 10 درجه کوساین 20 درجه جمع کوساین 10 درجه ساین 20 درجه اگر ما بخونیم تو میشه ساین کوساین بی جمع کوساین ساین بی چون اولش ساین کوساین است ادمی تبدیل به ساین میشن علامش که مثبت است مثبت ساین مثبت بی ای من شتا میکنم 10 درجه جمع 20 درجه درجه 20 کنیم 30 درجه یک بر دو بگید سوال بعدی رو شما دقت کنیم میخوانیم که ساین ای کوساین بی باز کوساین ساین بی بدون شک که ساین کوساین باشه و قسمت دومش کوساین ساین باشه حتمی تبدیل میشه به ساین حالا چون علامه وسط منفی ساین ای منفی بی ای ما 70 درجه بی ما 10 درجه و اساس میشه ساین 60 درجه و جواب سوال میشه جذر 3 بر 2 پشتک متوجه شما در این سوال ببینید میشه کوساین بی منفی ساین بی دیروز مکمل تشریح کردم اگر دوش کوساین بود هر دوش ساین بود تبدیل میشه به کوساین آفرین شما حالا چون علامه وسط منفی مثبت میشه 1 درجه جمع 44 درجه کوساین 45 درجه جذر 2 بر 2 بگید سوال بعدی است که کوساین 70 درجه کوساین 10 درجه ساین 70 درجه ساین 10 و یک دو سوالش آسان است یا همین سیستم شما برات گفتم برات آسان شد اگر نمیفتم مشکل بود چون هر دوی اول کوساین است هر دوی دوم ساین است تبدیل میشه به کوساین علامه وسطش مثبت است و منفی میشه 70 درجه منفی 10 درجه میشه کوساین 60 درجه یک بر مشتقل سوال دیگه هست که تانجانت 5 درجه جمع تانجانت 40 درجه سایز تقسیم یک منفی تانجانت 5 درجه ضرب تانجانت 40 درجه شما دقت داشته باشید پس من نوشته میکنم تانجانت جمع تانجانت بی تقسیم یک منفی تانجانت ضرب تانجانت بی این اگه ما شما مطالعه کنیم میشه که صورت مثبت است مخرج منفی تانجانت ای مثبت بی پس میشه قیمتش 5 درجه جمع 40 درجه خوشگو ای من نوشته میکنم تانجانت 5 جمع 40 شود 45 درجه تانجانت 45 درجه یک بگید جواب سوال شد یک دقت داشته باشه اگر مرور شوه میشه تانجانت 3x یعنی تانجانت ای جمع تانجانت 2x یعنی تانجانت بی بر یک منفی تانجانت 3x ضرب تانجانت پس تانجانت ضرب تانجانت بی صورت مثبت است بنابراین جواب از هم میشه تانجانت A مثبت B به عوض 3x آمده به عوض B 2x آمده بنابراین که جمع کنیم تانجانت 5 مشترک این سوال هم یک بار مرور کنیم میشه تانجانت A منفی تانجانت B تقسیم یک مثبت تانجانت ضرب تانجانت B این معادل میشه به تانجانت A منفی B 70 درجه منفی 10 درجه از 70 که در تانجانت 60 جذر 3 مشترک 70 درجه یعنی یک مرورش میکنیم سوال هم تو است
تانجانت 25 درجه منفی تانجانت 5 درجه تقسیم 1 مثبت تانجانت 25 درجه ضرب تانجانت نتیجه کل ضرب تانجانت 70. گوش کن. و بر اساس میخوانیم که میشه تانجانت منفی تانجانت بی تقسیم 1 مثبت تانجانت ضرب تانجانت بی. این معادل میشه به تانجانت A منفی بی. 25 درجه منفی ضرب تانجانت 70 درجه. گوش کن. این من اشتراک که تانجانت 25 که 5 بره 20 درجه. تانجانت 70 درجه. 20 که جمع 70 شد 90 میشه. پس یه مکمله است. مکمله که میگیریم از 20 تا بگیریم یا از 70 فرق نمیکنه. اگر مکمله 20 درجه رو پیدا کنیم 70 درجه رو میمونه. مکمله 20 درجه تو مانا میده که از 90 20 تبدیل کو 70 درجه. مکمله رو که پیدا کنی نسبت مثلثاتیش تغییر میکنه. و تانجانت 70 درجه ضرب تانجانت 70 درجه. هر نسبت مثلثاتی با معکوسش ضرب شد جوابش 1 میشه. بگید. این سوالی تو هست که تانجانت x مثبت y تانجانت x منفی y تقسیم این مثبت است یعنی منفی است. جورش کنیم. تانجانت x مثبت y ضرب تانجانت x منفی y. فرضاً اگر ای a باشه ای هم b باشه و اساس ای هم a میشه و ای هم. حالا اگر بخوانیم میخوانیم که تانجانت a جمع تانجانت b تقسیم 1 منفی تانجانت a ضرب تانجانت b. با اساس جواب از این میشه صورتش چی است؟ مثبت تانجانت A مثبت B. آفرین شاباس. بنا نشته میکنیم که تانجانت A ما قیمتش است x مثبت y جمع x منفی y. این حالا این مثبت y با منفی y تانجانت خودش x جمع x تانجانت 2x. نشته کنیم. در این سوال شما متوجه باشید من نشته میکنیم که جذر 2 توجه کنید را A میگیم کوساین A منفی B یا قوس میگیریم. این انکشاف میتونم. کوساین پای بر 4 ضرب کوساین x. در کوساین این کوساین است و منفیش مثبت میشه. ساین پای بر 4 ضرب ساین x. توجه. جذر 2 ضرب این میشه کوساین 45 ضرب کوساین x جمع جذر 2 بر 2 ضرب داخل شما دو گزینه داره یا جذر 2 داخل ضرب شد یا جذر 2 بر 2 مشترک گرفته شد. من جذر 2 بر 2 را مشترک بگیرم. مشترک بگیریم این جذر 2 بر 2 همراه ازی بیام خلاص. این میشه کوساین x جمع. شما متوجه باشید دقت کنید اینجا همکاری کنید 1 میشه. جذر 2 ضرب جذر 2 شد. کل مربع مربعش با جذر 2 با 2 یعنی جذر 2 کل مربع بر 2. مربع خلاص 2 با 2 خلاص چند شد؟ حاصل از این چند؟ 1. 1 ضرب از این خودش. ای جوابش میشه ساین x جمع کوساین x یا کوساین x جمع ساین x فرق نمیکنه. بگید. من اشتباه میکنم که جذر 2 خودش این انکشاف میکنه باز. چون ساین است پس میشه ساین a مثبت b. توجه. انکشاف از این میشه که ساین پای بر 4 ضرب کوساین x مثبت کوساین پای بر 4 ضرب ساین x. عین سوال قبلی است. توجه کنید. جذر 2 خودش میشه جذر 2 بر 2 ضرب کوساین x جمع جذر 2 بر 2 ضرب ساین x. این حال جذر 2 بر 2 را مشترک بگیریم میشه کوساین x جمع ساین x. شما ببینید جذر 2 ضرب جذر 2 2 با 2 و جواب سوال ما ساین x جمع کوساین x. مشترک. ما بر اساس نشته میکنیم که ساین پای بر 4 مثبت x انکشاف میدیم ساین a جمع ساین b. بر اساس میشه که ساین پای بر 4
ضرب کوساین x جمع کوساین پای بر 4 ضرب ساین x مساوی 1/4. خب متوجه به اساس مشتمل کنیم قیمت از این جذر 2/2 ضرب کوساین x جمع جذر 2/2 ضرب ساین x مساوی 1/4. شما دقت داشته باشید جذر 2/2 خودش کوساین x جمع ساین x مساوی 1/4. کل معادله تقسیم جذر 2/2. انشالله میفهمید که امروزی اینجا اگه کوساین x جمع ساین x یا ساین x جمع کوساین x نوشتهش هم فرق نمیکنه، خاصیت تبدیلی است. نوشته میکنیم ساین x جمع کوساین x مساوی 1/4 تقسیم میتونیم تو هم نوشته کنیم، میتونید تو نوشته کنید ضرب برعکسش یا این تو نوشته فهمید انشالله 1/4 خودش علامه تقسیم به ضرب کسر دوم برعکس 1 2 2 2 2 4 1/2 جذر 2 ناطق سازی جذر 2 بالا جذر 2 پایین صورت میشه جذر 2 2 2 جذر 2 جذر 2 ضرب جذر 2 میشه 2 ضرب 2 شه 4. بگید جواب سوال جذر 2/4. پس ما به اساس نشته میکنم که کوساین پای بر 4 منفی x مساوی چند میشه 1/8. این انکشاف میتونه کوساین پای بر 4 ضرب کوساین x در کوساین منفی باشه مثبت میشه ساین پای بر 4 ضرب مساوی 1/8. شما متوجه باشه گپ نزن بنابراین قیمتش میشه جذر 2/2 ضرب کوساین x مثبت جذر 2/2 ضرب ساین x مساوی 1/8. اطراف میشه که مستقیم هم تقسیم کنیم و یا جذر 2/2 را مشترک بگیریم داخل قوس میمونه کوساین x جمع مساوی 1/8. اطراف تقسیم جذر 2/2 میکنیم یا ضرب 2/جذر 2 هر دوش یکیست. کوساین x جمع ساین x به معنای از این است که ساین x جمع کوساین x اما مورد بالا با این فرق نمیکنه. اگه میتونم کوساین x جمع ساین x هم نوشته کنید صحیح است 1/8 تقسیم چند 1/8 خودش این ناطق میشه 2/چند اینجا این ناطق سازی کنید ضربش کنید جذر 2/8. بگید تنها شما این قسمت هم که ناطق سازی کنید کفایت میکنه این جذر 2 میشه ضرب 1/8 جذر 2/8. ما به اساس نوشته میکنیم 1 مثبت تانجانت پای بر 12 تقسیم 1 منفی تانجانت اگر فرضاً کل از A باشه و کل از B باشه 1 مثبت تانجانت A هم میشه A میشه بر 1 منفی تانجانت A. ما بر از این فرمول خواندیم حوصله کن تانجانت 45 درجه مثبت A از چی مثبت میفهمیم؟ صورت اگر مثبت بود تانجانت 45 درجه مثبت اگر منفی بود تانجانت 45 درجه منفی. توجه اینان پای بر 12 است این به واحد چیست؟ رادیانی ولی 45 درجه نوشته میکنیم پای بر 4 جمع ای. آیا پای بر 4 45 درجه نیست؟ آیا من نوشته میکنیم تانجانت مفهوم مشترک 12 تقسیم 4 3 پا 12 تقسیم 12 ضرب پا جمعش کنیم تانجانت 4 پای بر 12 میشه 1 4 4 3 4 تانجانت پای بر 3 تانجانت 60 درجه جذر 3 مشترک. سوال دیگه است که 1 منفی تانجانت 15 درجه 1 مثبت تانجانت 15 درجه باز هم این قیمت A باشه این هم قیمت A است. ما خواندیم پیشتر که 1 منفی تانجانت تقسیم 1 مثبت تانجانت در حقیقت میشه تانجانت 45 درجه منفی A.
پس من رشته میکنم تانجانت 45 درجه منفی 15 درجه. و اساس میشه تانجانت 45 که 15 برای 30 درجه. یک بر جسی هم سایز جسی بر 3 هم سایز رشته. توجه کنید. یک بر سکند 21 درجه ضرب کوساین 3 درجه ضرب ساین 80 درجه. شما ببینید یک بر سکند اگه ببینیم این قسمت یک بر سکند 21 یعنی معکوس سکند چیست؟ کوساین 20 چند؟ 1 درجه. سکند در مخرج است در صورت که برای چی میشه؟ کوساین میشه. دلیلش آمید یک چیز است که بعد سکند مشتا میکنیم یک بر چند کوساین 20 چند درجه 1 درجه. بازی که ضرب شد دور ضرب دور شد با یک چی میشه؟ ضرب میشه. خیلی صورتش میشه کوساین 21 درجه. مخرج چیزایی که باقی مانده در حقیقت کوساین 3 درجه ضرب ساین 18 درجه. گوش کنید اینجا یک نقل به شما داده شده که بتونی پیدا کنید. مثلا نقل از چی داده شده؟ از زاویه 3 درجه و زاویه چند درجه؟ 18 درجه. شما اگه این ذهنی دوتا رو جمع کنید یا جمع کنید یا تفریق. مثلا 3 و 8 جمع شد 21 آن 21 همین. اگر فرضاً نموجه از 18 3 بره 15 اگر کوساین 15 درجه می بود این دوتا را تفریق میکنید. اگر 21 درجه است این دوتا با هم جمع. خب اینا لیتونی که دوتا رو من در مخرج جمع میکنم. من امتحان کردم اینا نشته میکنم که کوساین 21 درجه از همین دوتا استفاده میکنم. 18 درجه جمع 3 درجه شابه. خب متوجه باش تقسیم کوساین 3 درجه ضرب ساین 18 درجه آفرین شد. اینا باز من مرور میکنم که این 18 جمع 3 درجه از مخرج استفاده شد. 18 درجه جمع 3 درجه شد میشه 21 درجه. آفرین شما گوش کن. این حالا این میشه کوساین A جمع B. کوساین A جمع B. کوساین A جمع B رو باید انکشاف بدیم. در کوساین مثبتش منفی میشه. منفی میشه. این اساس نشته میکنم کوساین 18 درجه ضرب کوساین 3 درجه منفی ساین ضرب ساین 3 درجه. متوجه باش. میبینی این تا انکشاف داده شد. تقسیم کوساین 3 درجه ضرب ساین 18 درجه. حالا یک مسئله که در ریاضی وجود دارد توضیح مخرج است. ما شما در حساب خوانده بودیم اگه A مثبت منفی B بر C باشه و معنای عزیز که A بر C مثبت منفی B بر C. این را ما شما خوانده بودیم. برنامه توضیح مخرج ها. گوش کن. حالا شما ببینید این قسمت که از جدا برای از تقسیم شود این قسمت هم جدا جدا تقسیم شود و معنای عزیز که کوساین 18 درجه ضرب کوساین تقسیم کوساین 3 درجه ضرب ساین 18 درجه شود منفی باز نشته میکنیم ساین 18 درجه ضرب ساین 3 درجه جدا تقسیم کوساین 3 درجه ضرب ساین 18 درجه جدا شد. الان شما میفهمید که کوساین 3 درجه با کوساین 3 درجه اینجا خلاص میشه. ساین 18 درجه با ساین 18 درجه خلاص میشه. اینجا ما که کوساین 18 تقسیم چی؟ ساین 18 جوابش میشه کوتانجانت 18 درجه و منفی ساین بر کوساین تانجانت 3 درجه. انشاءالله که فهمیده باشه. صحیح؟ روشتا کنیم. پس جواب سوال ما شد تانجانت 18 درجه منفی تانجانت 3 درجه. یکی از سوالای خیلی خوب کانکور بود. سوال 19 سوال میکنم توجه کن. این سوال من اشتا میکنم که اینمی 45 درجه مثبت x قیمت A 45 درجه منفی x قیمت B 45 درجه مثبت x قیمت A و 45 درجه منفی x قیمت B. متوجه باشه. اینا که بخوانیم ساین A کوساین B کوساین A ساین B بدون شک تبدیل میشه به ساین
A یا مثبت یا منفی، اما علامه وسط مثبت است و اساس میشه به ساین A مثبت B. منفی نمیشه. گوش کن، در شروع چه لکچر میدی بازم تو غلط میکنی. وقتی با منفی مثبتش منفی میشه که منفیش مثبت میشه که اینجا باید کوساین باشه. و چطور میفهمی که کوساین اینجا نیست ساین است؟ براتون یاد دادم. ساین کوساین بود، کوساین ساین بود و ساین تبدیل میشه مثبت پس مثبت، منفی پس منفی. گوش کن، من نشته میکنم ساین دوباره خودش، بعد نشته میکنم 45 درجه مثبت x جمع 45 درجه منفی x. شما آفرین. اینالی مثبت x با منفی x، ساین 45 جمع 45 ساین 90 درجه ما یک. نشته سوال آمده که ساین پای بر 5 منفی پای بر 10 تقسیم کوساین پای بر 5 ضرب کوساین پای بر 10. گوش کنید، این شما انکشاف میدید با اساس فرمول ساین منفی بی. فعلا با اساس فرمول میشه ساین پای بر 5 ضرب کوساین پای بر 10 منفی کوساین پای بر 5 ضرب ساین پای بر 10 تقسیم کوساین پای بر 5 ضرب کوساین پای بر 10. گوش کن، به می اساس میشه بازم مثل پیشتر توزیع مخرج به این معنی است که جدا جدا تقسیمش میکنم. من نشته میکنم که ساین پای بر 5 ضرب کوساین پای بر 10 تقسیم کوساین پای بر 5 ضرب کوساین پای بر 10 منفی کوساین پای بر 5 ضرب ساین پای بر 10 تقسیم کوساین پای بر 5 کوساین پای بر 10. شما متوجه باشید اینی کوساین پای بر 10 با کوساین پای بر 10 دیگه کوساین پای بر 5 با کوساین پای بر 5 این میشه ساین بر کوساین تانجانت پای بر 5. اینشا منفی تانجانت پای بر 10. روشتک مجموع و تفاضل دو زاویه حاصل میشه. یه چند تا مسئله رو در نظر میگیریم باز براتون کلش 8 حالت است تشریح میکنم. نسبت های مثلثاتی زوایای کسری، مثلا پای بر 2 کسریه که زاویه محوری یا کوادرانتال باشه. مثلا پای بر 4 پای بر 5 پای بر 6 نه، همون زوایای محوری که برادیان شکل کسری رو میگیرن. 90 درجه است که پای بر 2 میشه، 270 درجه 3 پای بر 2 میشه. به این معنی که شکل کسری داشت پای بر 5 پای بر 4 رو حساب کنیم. نه خیر، فقط زاویه محوری باشه شکل کسری داشته باشه. مثلا زوایای محوری که شکل کسری بواحد رادیان البته دارن پای بر 2 و 3 پای بر 2 و زاویه محوری که شکل کسری بواحد رادیان ندارن مثلا 0 درجه پا و 2 پا. نسبت های مثلثاتی 0 و پا و 2 پا تغییر نمیکنه، اما از پای بر 2 3 پای بر 2 تغییر میکنه. قبل از اینکه مشت حالت را تشریح کنم باز یک دفعه به شما من یک مسئله رو توضیح میتونم به خاطر درس تکراری است چون اینجا باز دوباره گفته میشه اقتداد نمیکنه. محور x است، محور y. گوش کن، ما گفته بودیم که در اینمیجا زاویه چند پاست؟ 2 پا چی هست؟ پای بر 2 است. اینجا پاست، اینجا هم. خب متوجه لکچر باشید. ناحیه اول است، ناحیه دوم، ناحیه سوم و ناحیه چهارم. توجه اینا شما ببینید از قسمت ناحیه اول پای بر 2 یا چند درجه؟ 90 درجه. 90 درجه دو جهت داره. و سمت چپ بره از 90 کم میشه، و سمت راست بره کم میشه، چپ بره زیاد میشه. ناحیه اول میشه چی؟ پای بر 2 منفی x. تمام زوایایی که از 90 کم هستن به اندازه x ناحیه چندم هستن؟ اول. اشاره نسبت ها ناحیه اول کلش مثبت است. درسی است که خواندیم من تکرار میکنم. ناحیه دوم پای بر 2 منفی x نیست بلکه پای بر 2 مثبت x یاد باشه که ناحیه دوم است. ناحیه دوم
ساین کوسکن مثبت است. دیگه تمام نسبت ها منفی. زیاد بگی که پای بر دو منفی اکس رو به اول، پای بر دو مثبت اکس ناحیه دوم. در ناحیه اول کل نسبت ها، در ناحیه دوم ساین و کوسکن مثبت. خب متوجه باشی. گوش کن. اینا پا شد. این سرحد ما زاویه ما 100 چند شد؟ 80. این یک سرحد شد. بالاتر بریم کم میشه، پایین بیایم زیاد میشه. ای پا منفی چند؟ پا منفی اکس کدام نایه میشه؟ دو. نایه دوم ساین و کوسکن مثبت است. خیال باشه که نایه دومتان یا پای بر دو مثبت اکس است یا پا منفی اکس است. از 90 زیاد است، از 180 به اندازه اکس کم است. گوش کن. میایم در قسمت نایه چندم؟ سیم. این اینجا میشه پا زیاد میشه، پا مثبت اکس. پا مثبت اکس که شد نایه چندم است؟ سیم است. این میشه تانجان و کوتانجان مثبت است. تمام نسبت ها منفی است. متوجه باش. این حالا بچه ها ببینید از پای بر دو یا 203 پای بر دو 270 به سمت راست زیاد میشه، به سمت چپ کم میشه. این نایه سیوم میشه چی؟ 3 پای بر دو منفی اکس. این حال نایه چهارم میشه چی؟ 3 پای بر دو مثبت چند اکس. در نایه چهارم کوساین و سکن مثبت است. دیگه تمام نسبت ها این حال از دو پا کی طرف بیم کم. دو پا منفی اکس ما نایه چندم؟ چهارم. و دو پا مثبت اکس ما نایه اول. این جمع بندی میکنیم. اگر دو پا مثبت اکس بود و دیگه چی بود؟ پای بر دو منفی اکس بود. کدام ناحیه است؟ اول است. تمام نسبت ها مثبت شد. درست است انشالله. اگر پای بر دو مثبت اکس بود یا پا منفی چی بود؟ اکس بود نایه دوم است. ساین و کوسکن مثبت است. آفرین شما. اگر پا منفی اکس مثبت اکس بود و سه پای بر دو منفی اکس بود نایه چندم است؟ سیم تانجانت و کوتانجانت مثبت است. اگر سه پای بر دو مثبت اکس بود دو پا منفی اکس بود نایه چهارم است. کوساین و سکن مثبت است. پس ببینید به ناحیه اول پای بر دو منفی اکس دو پا مثبت اکس نایه اول. پای بر دو مثبت اکس پا منفی اکس نایه دو. بسیار دقت کنید که نمیره که بفهمید درس فهمید. پا مثبت اکس و سه پای بر دو منفی اکس نایه سه و سه پای بر دو مثبت اکس دو پا منفی اکس نایه. و هر ناحیه دو انتروال داریم. یکی مثلا پای بر دو منفی اکس دو پا مثبت اکس دو تا 4 2 8 حالت میشه. فهمید انشالله. این حالت اول شد. حالت اول خوب توجه کنید. من اشتباه میکنم حالت اول. حالت اول از شروع میکنیم از چند؟ پای بر دو منفی اکس. پای بر دو منفی اکس نایه اول میشه. بیشتر دیدید تمام نسبت ها مثبت. گوش این حال شکل چی را دارن؟ کسری را دارن. اونجا لست شده فقط تو یاد بگیر. ساین چند؟ پای بر دو منفی اکس در شکل کسری نسبت مثلثاتی تغییر میکنن. او بچه لکچر را گوش کن. ساین میشه چی؟ اینمی ساین پای بر دو منفی اکس جواب میشه چی؟ کوساین اکس. باز یکم تا میگی دیگه شد. یک پیشین من هر کدامش ثبوتش رو تشریح میکنیم. این انکشاف میگی. نشته نکو به شکلش نوعت اونجا. ساین پای بر دو ضرب کوساین اکس منفی کوساین پای بر دو ضرب ساین اکس. توجه کن. حالا ببین ساین 90 یک ضرب کوساین اکس. کوساین 90 صفر ضرب ساین اکس صفر. اینجا یک ضرب کوساین اکس چی ما؟ کوساین اکس منفی جمع شد صفر. جوابش چی شد؟ اینجا جواب هم کوساین اکس شده. یا فهمید انشالله. میرسیم تا دومش. اول کوساین چند؟ پای بر دو منفی اکس. دو توش بلس کنیم بر. جوابش ساین اکس. تانجانت پای بر دو منفی اکس. جوابش کوتانجانت اکس. دیگه کوتانجانت پای بر دو منفی اکس. جوابش تانجانت اکس. دیگه سکنت پای بر دو منفی اکس کوسکنت اکس و کوسکنت پای بر دو منفی اکس. جوابش سکنت اکس. کلش چرا مثبت شد؟ یا مثبت شد ساین هم مثبت شد کوتانجانت هم تانجانت هم کوسکنت هم و سکنت هم. به خاطر که در شروع گفتیم در ناحیه اول تمام نسبت ها داره اشاره مثبت.
اینال یکم تا اینی شکل با وجوده که ما بارها تشریح کردیم یکم تا که نمیفهمه نمیره بگیره که با 8 حالتی کار میاد 8 حالت و باید بفهمی که پای بر دو منفی x دو پا مثبت x رو به اول است پای بر دو مثبت x پا منفی x نهایی دوم است پا مثبت x پای بر دو منفی x نهایی سوم است و 3 پای بر دو مثبت x دو پا منفی x نهایی حالت اول شکار کنه میره بگیری و حالت دوم بس